سلام، وقتتون بخیر. توی ویدیو قبلی ما این دونات خودمون رو تا اینجا پیش بردیم. حالا توی این ویدیو میخوایم سس شکلاتی که روی دونات قرار میگیره رو مدل سازی بکنیم. برای اینکه بتونیم این سس شکلاتی رو مدل سازی بکنیم راههای زیادی داریم. یکی از راه‌ها اینه که خب مثلا یک پلن اضافه بکنیم و بعد اون رو شروع بکنیم اسکالپ کردن روی این دوناتمون. اما یکی از بهترین راه‌هایی که میتونیم این سس شکلاتی رو برای دوناتمون بسازیم اینه که بریم توی ادیت مود و نصف این دونات خودمون رو انتخاب کنیم و یک کپی یا دوپلیکیت در واقع از نصف این دونات بسازیم و اون رو به عنوان سس اون دوناتمون در نظر بگیریم. خب برای این کار ما اولا همه باید بیایم توی حالت ارتوگرافیک قرار بگیریم. حالت ارتوگرافیک قبلا توضیح دادیم. ببینید به این حالت میگفتیم. این حالت پرسپکتیو هست. این حالت ارتوگرافیک هست. این حالت رو میتونیم با کلید شماره 5 روی نامپد این حالت رو فعال بکنیم و ما از یک زاویه دید میخوایم این رو نگاه کنیم. مثلا از زاویه دید راست رایت ارتوگرافیک یا مثلا چپ فرق نمیکنه. ما میخوایم نصف این دوناتمون رو انتخاب بکنیم. برای اینکه نصف این دوناتمون رو انتخاب بکنیم از یک زاویه، حالا راست یا چپ، یا از این قسمت گفتیم میتونیم این کار رو انجام بدیم، یا اینکه کلید تیلدا روی کیبورد رو هم انتخاب بکنیم. این حالتهای چپ و راست و بالا پایین اینها رو داره. ببینید کلید تیلدا رو. یا اینکه میتونین از روی صفحه نامپدتون کلیدای 1 3 7 این حالتها رو فعال بکنیم. حالا من این رو توی این حالت قرار میدم و برای اینکه بخوام نصف این رو انتخاب بکنم، ببینید من الان اگه بخوام نصف این رو انتخاب بکنم ببینید چه اتفاقی میفته. این قسمت اصلا انتخاب نشده. حالا برای اینکه بتونم همه این قسمت ها رو انتخاب بکنم بهترین روشی که دارم اینه که بیام این حالت اکسری تاگل اکسری رو فعال بکنم. ببینید به چه شکل در میاد. این حالت رو که فعال بکنم من میتونم این قسمت رو انتخاب بکنم. وقتی به این شکل این قسمت رو انتخاب میکنم تمام این انتخاب میشه. حالا من میخوام یه دونه میتونم حالا که انتخاب کردم کامل این حالت رو خاموش بکنم. حالا من میخوام یه دوپلیکیت یا یه کپی از این قسمت درست بکنم که اون بشه در واقع همون سس شکلاتی ما. برای اینکه بتونم یه دوپلیکیت از این درست بکنم میتونم بیام اینجا توی مش گزینه دوپلیکیت رو بزنم یا اینکه از شورتکات شیفت دی استفاده بکنم. ببینید شیفت دی یه دوپلیکیت از این درست شد. حالا ببینید من این رو موو کردم. برای اینکه این حالت موو رو کنسلش بکنم من میتونم از کلیک راست استفاده بکنم یا از روی کیبورد کلید اسکیپ. حالا یه دوپلیکیت برای من درست شد. حالا من میخوام این دوپلیکیتی که ساخته شده رو از اون دونات خودم جدا بکنم. حالا یک مسئله که هست، ممکنه شما یک لحظه اینجا رو کلیک بکنین و این از حالت انتخاب خارج بشه، اما شما میخواین این رو انتخاب بکنین که اون رو جدا بکنین. میتونم بیام و مثلا یه دونه از این رو انتخاب بکنم و کنترل ال رو انتخاب. ببینید کنترل ال رو که انتخاب میکنم، کنترل ال یعنی ال از لینکس میاد. اون قسمت هایی که به هم متصله رو برای من سلکت میکنه. حالا من میتونم این رو جدا بکنم از کل دوناتم. برای این کار میتونم کلید پی از روی کیبورد بزنم، سلکشن رو انتخاب بکنم و ببینید این قسمت رو جدا بکنم. حالا اگر من بیام توی آبجکت مود، گفتیم توی آبجکت مود میتونیم یا از این بالا بیان یا تب روی کیبورد رو بزنیم. ببینید من الان ببینید اینو تونستم جدا بکنم. پس ببینید اینو تونستم به این شکل جدا بکنم. اولین کاری که انجام میدم اینه که اینها رو اسمش رو عوض میکنم. این قسمت توی آوتلاینر من ببینید. برای اینکه اسم اینها رو عوض بکنم میام و دابل کلیک میکنم. دوبار کلیک میکنم روی این. برای اینکه اسمشون رو عوض بکنم میام اینجا و روی هر کدوم دابل کلیک میکنم.
ببینید وقتی دابل کلیک بکنم به این شکل آبی میشه و من میتونم اسم اون رو عوض کنم. این اولیه که همون دونات ما هست، اسمشو میزنم دونات، اینتر رو میزنم و این قسمت شکلاتی ما در واقع یا همون آیسی که حالا من این رو میتونم علاوه بر این که اینجا دابل کلیک بکنم روش، میتونم با فشار دادن دکمه F2 روی کیبورد این کار رو انجام بدم و اسم این رو بذارم آیسی و اینتر رو بزنم. پس دو راه داشتیم برای اینکه بتونیم اسم اینها رو تغییر بدیم. یکی دابل کلیک روی خودشون و یکی فشار دادن کلید F2 روی کیبورد. حالا که اینها رو اسمش رو تغییر دادم، کاری که میخوام اینجا انجام بدم در واقع اینه که بیام و یه دونه مودیفایر به این اضافه بکنم. چه مودیفایری اینجا نیاز هست برای ما؟ مودیفایر رو گفتیم از این قسمتی که شبیه آچار بود، از این قسمت این رو انتخاب میکنم، میام این قسمت add modifier اینجا کلیک میکنم. مودیفایری که برای این نیاز دارم، برای چه کاری میخوام نیاز؟ ببینین این رو من میخوام یه ذره این رو قطرش رو بیشتر بکنم، این قسمت رو. برای این کار میام add modifier solidify رو میزنم. حالا ببینیم که چه اتفاقی افتاد. برای اینکه ببینم خب چه اتفاقی افتاده و چه تغییراتی ایجاد شده، میام توی حالت وایر فریم رو از کجا می آوردم؟ ببینید اینها حالتهای مختلفی هست. گفتیم این حالت X-ray هست، تاگل X-ray، این حالت وایر فریم هست، این حالت سالید هست، این حالت متریال هست و این حالت رندر. خب حالا من میام و الان به این حالت وایر فریم نیاز دارم که داخل این رو ببینم که چه اتفاقی افتاده. ببینین اینجا این قطر این رو ببینیم. من فکر میکنم اینجا خیلی ما اینو ساب دیواید کردیم، یه ذره این ساب دیواید رو کم کنیم بکنم بهتر باشه. برای این کار میام توی همین قسمت سالید و این قسمت میام ساب دیواید آیسینگ رو بخوام کم بکنم، لولش اینجا 2 هست، لول رو 1 میکنم و این رو هم انتخاب میکنم و این رو هم لولش رو 1 میکنم. حالا حالت وایر فریم، حالا ببینید من این سولیدیفای رو که اضافه کردم، ببینید این قطر رو در واقع بذاریم حالت تاپ رو فعال بکنم، این قطر رو از این قسمت تا این قسمت به این آیسینگ من اضافه کرد. ببینید این قطر رو که اگه من این حالت سالید رو بیارم، ببینید این قطره داخل این یعنی از داخل این رو زیاد کرد. ببینید از داخل. حالا من میخوام این قطره رو هم کمش بکنم، هم بیارم بیرون از خود دوناتم. این الان داخل دوناتم، من میخوام بیام لایه روی دونات من قرار بگیره. برای این کار میام این قسمت آفست، ببینید چه اتفاقی میفته. این قسمت آفست رو من درگ میکنم اینجا، ببینید اینو میاره بیرون تا آخر. ببینید روی دونات الان قرار میگیره. ببینید چه اتفاقی افتاد. این در واقع عرض این قسمت رو آورد کامل روی دونات من. ببینید این دونات من هست، اینو آورد بیرون. حالا یک مسئله ای که هست اینه که این خیلی زیاده، من همچنان قطره نمیخوام برای سس شکلاتی. برای اینکه این رو کمش بکنم میام این قسمت تیکنس، این رو هم درگ میکنم. ببینید اگه به این سمت برم این بیشتر میشه، به این سمت. ولی خب یک مسئله ای که هست، اگه دقت کنین ببینید من نمیتونم روی این راحت حرکت بکنم، خیلی زیاد میشه یا خیلی کم میشه. برای اینکه راحت‌تر بتونم کنترلش بکنم، کلید شیفت از روی کیبورد رو نگه میدارم. کلید شیفت از روی کیبورد، ببینید الان خب خیلی راحت‌تر میشه این رو کنترل کرد. حالا این مقدار میتونه تقریبا اما شیفت رو نگه میدارم و اینجا درگ میکنم. ببینید حالا نکته ای که هست اینه، ببینید من اگر این رو از حالت شید اسموث خارج کنم، گفتیم چطور میشیم از حالتش رو تغییر بدیم به فلت و اسموث. اگر من کلیک راست بکنم و شید فلت رو انتخاب بکنم، ببینید چه تغییری ایجاد شد. این قسمت رو ببینید اینجا رو، الان این قسمت من در واقع به این شکل هست. ببینید
یه نکته که باید بگم، ببینین توی این قسمت مادیفایر چطور عمل میکنه. این قسمت ما مادیفایرمون به این شکل عمل میکنه که از بالا به پایین، یعنی مثلا الان ما 2 تا مادیفایر داریم، یک ساب دیویژن، یک سولیدیفای. اینجا اول ساب دیویژن روی این اعمال میشه، بعد سولیدیفای. حالا من اگر بخوام جای اینها رو عوض بکنم، برای اینکه جای اینها رو عوض بکنم، یعنی بگم شما اول سولیدیفای رو اعمال بکن بعد ساب دیوید بکن، برای اینکه این جای این 2 تا رو تغییر بدم، میام این قسمت رو ببینین، این قسمتی که یه حالت نقطه چین هست، این رو درگ میکنم و میارم این بالا. ببینید این اومد بالا، سولیدیفای اومد بالا، ساب دیوید من اومد پایین. حالا ببینید چه تغییری ایجاد کرد. من اگر این ساب دیوید رو خاموشش بکنم، ببینید اومد و اینجا این قسمتی که در واقع این قسمتی که سولیدیفای رو بهش اضافه کردیم، هم اون رو هم ساب دیوید کرد، یعنی اون رو هم تقسیم کرد. چون تقسیم کرد یه حالت روندتری بهش داد. حالا من اگر که بیام و ما به این حالت بیشتر نیاز داریم تا حالت قبلی، و اگه من الان بیام کلیک راست بکنم و شید اسموت رو انتخاب بکنم، ببین الان خیلی برای من تمیزتر هست. ولی فکر میکنم که اگر بیام و این سولیدیفای خودم رو یکم بیشترش کنم، مثلا این رو روی 2 تنظیم بکنم، فکر میکنم الان بهتر باشه. خب این سس شکلاتی ما هم تا اینجا تقریبا آماده شده. حالا توی ویدیو بعدی کاری که میخوایم انجام بدیم اینه که ببینید این لبه های این سس شکلاتی من خیلی غیر طبیعی صاف هست و من یه ذره این چک کردن این سس رو در واقع میخوام توی ویدیو بعدی ما میخوایم این رو اونجا مدل سازی بکنیم، یک هم اسکالپ روش انجام بدیم. خب تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.